اگر جیره شما میزان پروتئین بالایی داشته باشه، میکروارگانیسم های داخل روده در واقع تغییر پیدا میکنن و ممکنه که تویور تخم‌گذار شما دچار اسهال بشه. سلام، از مجموعه فارمفا در خدمت شما دوستان عزیز هستیم. این جلسه میخوام در رابطه با مشکل اسهال در مرغ‌های تخم‌گذار و راه‌های مبارزه با اون مطالبی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. اسهال در مرغ‌های تخم‌گذار به انواع مختلف دیده میشه. ممکنه میکروبی، باکتریایی یا مربوط به کلاً بهداشت یا بیماری‌های متابولیک دیده بشه که برای این هم راهکارهایی وجود داره که در این برنامه خدمت شما دوستان عزیز ارائه می‌کنیم. یکی از موارد مهم مربوط به اسهال کمبود هوا و اکسیژن یا در واقع میتونیم بگیم کمبود تهویه در داخل سالن‌های مرغ تخم‌گذار هست که دوستان به این باید توجه کافی رو داشته باشن، به خاطر اینکه آمونیاک و سایر گازهای مضر از سالن خارج نمیشه و مشکلاتی رو برای طیور ایجاد میکنه. نکته دوم مصرف بالای کلسیم و نمک است. دوستان میدونن که میزان استفاده از کلسیم و فسفر در مرغ‌های تخم‌گذار بالا هست. به همین خاطر اگر جیرتون بالانس نشه از نظر کلسیم و فسفر و همچنین نمکی که به مرغ‌های تخم‌گذارتون میدید ممکنه اسهال در مرغ‌هاتون شیوع پیدا کنه. نکته سوم آبخوری‌ها و دانخوری‌های کثیف هستند که اینا باید مرتب تمیز بشن. باید از آبخوری و دانخوری‌های سالمی استفاده کنید و بهداشتی استفاده کنید که بتونید در واقع مدیریت بیماری‌ها رو در داخل سالن‌ها داشته باشید. نکته بعدی پروتئین بالا و آنتیبیوتیک بالا در سالن‌های مرغداری است. اگر جیره شما میزان پروتئین بالایی داشته باشه یا به علل بیماری‌های مختلف از آنتیبیوتیک به صورت مستمر و مداوم استفاده کنید، میکروارگانیسم های داخل روده در واقع تغییر پیدا میکنن و ممکنه که تویور تخم‌گذار شما دچار اسهال بشه و متاسفانه یه مقدار طول میکشه که به حالت اولیه برگردن و اون مشکل اسهالشون حل بشه. نکته بعدی بیماری های دستگاه گوارش هست، بیماری های متابولیکی هست، بیماری هایی که مربوط به تغذیه میشن. اینها رو هم دوستان حتما مد نظر قرار بدن، مطالعات لازم رو داشته باشن و این آمادگی رو داشته باشن اگر چنین مواردی رخ داد تک تک مواردی که خدمتتون ارائه میشه اینها رو چک کنن. نکته بعدی انگل های داخلی و خارجی هستن که اینها هم باعث میشن که مشکلات اسهال در طیور تخم‌گذار شما شیوع پیدا کنه. نکته بعدی تولید تخم مرغ زیاد هست. دوستان ببینید اگر میزان بالایی از تخم مرغ‌ها در یک سالن در واقع تولید بشن، شما از بالاترین ظرفیت در واقع مرغ‌های تخم‌گذار خودتون استفاده کنید، به خاطر مشکلاتی که در سیستم عروقی، در سیستم گوارش، در سیستم خونرسانی، در اوویدوکت اینها رخ میده، ممکنه مشکل اسهال هم در این نوع مرغ‌ها شیوع پیدا کنه. مورد بعدی عوامل وراثتی هستند که اینا هم ممکنه در شیوع اسهال در مرغداری‌ها دخیل باشند. و آخرین نکته حرارت و رطوبت بالا هست. دوستان ببینید هر چقدر دمای داخل سالن بالا بره، میزان آبی که طیور مصرف میکنن باز بالا میره، بستر رطوبی میشه. وقتی بستر مرطوب شد ممکنه مشکلاتی رو به وجود بیاره. یا در مرغ‌های داخل قفس که آب بیشتری رو استفاده میکنن، اگر این آب آلوده باشه، آب کثیف باشه، مشکلاتی رو از نظر در واقع شیوع اسهال در فارم‌های تخم‌گذار ایجاد میکنه. اما چه راهکارهایی رو برای مبارزه با این بیماری ما باید در نظر بگیریم؟ نکته اول این که تهویه خودمون رو باید در سالن‌ها کنترل کنیم. مورد بعدی پاشیدن پیروفسفات معدنی برای دفع بوی بد سالن هاست. معمولاً در مرغ‌های تخم‌گذار سالن‌ها بوی بدی میدن که از طریق این مواد معدنی میتونید اینها رو برطرف کنید و هوای مطبوعی رو در داخل سالن داشته باشید. نکته بعدی
جمع کردن به موقع فضولات هست. هر چقدر فضولات بیشتر بمونه، به هر حال آمونیاک متساعد میشه، گازهای مضر متساعد میشه، بوی بد متساعد میشه، انگل‌های داخلی و خارجی اونجا در واقع تخم گذاری میکنن و مشکلاتی رو در سالن به وجود میارن. به همین خاطر باید سریعتر اینها جمع بشن. مورد بعدی ضدعفونی مداوم محیطی است، یعنی اینکه شما سالن و محیط خارج رو حتما باید هر چند روز یک بار ضدعفونی کنید تا مشکلات بیماریزایی براتون ایجاد نشه. مورد بعدی اصلاح جیره است. همونطور که خدمت دوستان گفتیم وقتی میزان پروتئین، کلسیم، فسفر اینها بالا میرن مشکلاتی رو از بابت اسهال در مرغ‌های تخم‌گذار به وجود میارن. حتما جیره خودتون رو بالانس کنید، اصلاح کنید. با مشاورین هم در این رابطه حتما گفتگو کنید تا بهترین جیره رو براتون در واقع تهیه کنن. و مورد بعدی از بین بردن مگس‌ها و لاروهای اونها در سالن‌های مرغ تخم‌گذار هست. سعی کنید اینها رو هم از طریق مواد گندزا و مواد بهداشتی از بین ببرید تا بتونید سالن سالمی رو داشته باشید و بازدهی تولید خودتون رو از این طریق بالا ببرید و میزان بیماریزایی خودتون رو هم پایین بیارید. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر در رابطه با بحث اسهال، مسئله اسهال در فارم‌های مرغ تخم‌گذار دوستان سوال داشتن حتما برامون کامنت کنن تا در اسرع وقت به سوالات شما عزیزان پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.